سانه 27 اپریل سال 1994 در تاریخ ایثار با رنگ‌های سیاه حکاکی شده است. ایثار در این روز یکی از خوشنامترین فرزندانش نورعلی رحیموف معروف به نورعلیچه را از دست داد. نورعلی در واقع یکی از لیدرهای اعتراف شده این منطقه در سالهای 80 و نیمه اول سالهای 90 و از ثروتمندترین نفران در وادی ایثار و سراسر جمهوری دانسته میشد. خداوند تمام جز و کل لازم برای لیدری را برای نورعلی عطا کرده بود. هم تن و توش پهلوانی داشت، هم پول و ثروت بی‌حساب و هم چهره همیشه گشوده و پر از خنده و هم دست خیر. نورعلی رحیموف پسر قربان علی ملقب به سیاه از دهه لولگی 11 اوگوست سال 1953 به دنیا آمده تکنیکوم سودای شهر دوشنبه را ختم کرده است. نورعلی از خردی مشق گشتین میکرد و در مسابقه های سطح جمهوری و اتحاد شوروی از گشتین سامبو هنرنمایی کرده از شاگردان قهرمان سامبوی جهان سید مومن رحیموف به شمار می رفت. نورعلی همچنین در مسابقه های گشتین ملی و چوباندازی در تاجیکستان و ازبکستان نیز زیاد به میدان می برآمد و یکی از پهلوانان مطرح وادی ایثار به شمار می رفت. نورعلی رحیموف سالهای زیاد در کارخانه کنسرو بروری و شامپانزواد شهر نو به حیث مدیر انبار کار کرده با شرافت مهارت کاردانی و کارچرونیش ثروت زیاد جمع آورد و الکی در اول سالهای 80 با یکی از ثروتمندترین نفران در وادی ایثار و جمهوری تبدیل یافت. مثل نورعلی البته افراد ثروتمند در ایثار و جمهوری زیاد بود، ولی نورعلی با آن فرق میکرد که از پشت پول و مال نمیدوید و هرچی میافت خیر میکرد. این است که از او به وارثانش به جای قصر و کوش و ماشین‌های گرانبها یا حساب‌های بانکی پر از دلار و صندوق‌های پر از زر و زیور همین قصه‌های خیر و سخاوت‌هایش به میراث ماند. در آن سالها تجمع دهها کارافتاده و محتاج در حوله نورعلی در دهه لولگی کلخوز لنینیسم یک امر معمولی بود. نورعلی تا آنکه به کار برود کوشش میکرد با هر یک آن کارافتاده‌ها علاوه صحبت کند، درد دلشان را شنود و حد الامکان به کمک هر کدام برسد و در وادی ایثار قریب نیست کسی که از همت بلند نورعلی بهره نبرده باشد. نورعلی اینک 28 سال باز نیست، ولی تا امروز آدمانی که زمانی از کمک و دستگیری های او بهره بردند درش را میکوبند و یا سر مزارش رفته با یک کف دعا یادش میکنند. آنها را در خانه نورعلی تا حال ماشین گاز 31 رنگش سیاه او رقمهایش 0003 به پیشواز میگیرد. دل وارثانش اج نشد که این ماشین را به کسی بدهند. این گاز 31 چنین به نظر می آید که تا حال چشم برای صاحبش است که او یاکی پشت فرمانش میشیند و خنده همیشگیش در لب محرک این والگا را به کار می درآورد. جنگ شهروندی سالهای 90 از هر دو طرف یک سلسله فرماندهان را به مد اول برآورد. یکی از آن فرهاد از دهه چنگاب دره الماسی بود. بعد پیروزی فرانت خلقی چندی از لیدرهای ایثار نیز به منصب‌های بلند رسیدند، از جمله جمال الدین منصوروف شهردار دوشنبه، حبیب نصراللهیف رئیس تاجیک مطلوبات و بابا سبحان میرزایف سردار ملیت نویه ایثار شدند. به فرهاد یگان منصب نرسید و او که سهم خود را در پیروزی فرانت خلقی خیلی بالاتر از دیگران میشمرد، از چنین صورت حال چندان راضی نبود. یک وقت فرهاد با جنگجویانش حتی به پایتخت شهر دوشنبه یورش کرد و در قسمت شرق شهر پاسگاه گذاشت. او را آن وقت با یک عالم زاری و وعده های توانستند به ترک دوشنبه مایل کنند. فرهاد بعد بازگشتش به ایثار همه علم خود را از بی‌منصب ماندنش از ساکنان و صاحبکاران ایثار میستانید و از جمله اکثر صاحبکاران را دوله بست. فاجعه شب 27 اپریل سال 1994 نیز از چنین یک قضیه دوله بندی فرهاد سر شد. 27 اپریل سال 1994 نورعلی در خانه‌اش در مرکز نویه ایثار زادروز پسرش اسفندیار را تجلیل میکرد که ناگاه چوبانداز نامی ایثار خرسند مراد حسنوف معروف به لقب وسیل پیشش آمد. او به نورعلی خبر داد که فرهاد تاجر بنزین محمد علی را دولیای از حد زیاد بسته است و این شب او را به خانه‌اش دعوت کرده است. وسیل به نورعلی گفت اگر نرویم و در بین ندرآییم فرهاد چه نقشه بدی دارد. نورعلی صافدلانه گفت میرویم و حل میکنیم و باز بر میگردیم و بزم را اینجا دوام میدهیم. همین طور وسیل با برادرش بهرام و نورعلی با جیانش مراد در ماشین‌های علاوه به دهه چنگاب به خانه فرهاد رفتند. معلوم شد که اون شب زادروز پسر فرهاد هم بوده است و او هم آدمان زیادی را به مهمانی دعوت کرده بوده است. در خانه فرهاد باز گپ تجارت بنزین محمد علی میخیزد و نورعلی میخواد در بین در اومده مسئله را به خوشی حل کند.
نورالی که در وقت جنگ بیوک نشد بلکه برعکس دائم و تلاش میکرد که مردم بیگناه را از دست بیوک ها خلاص کرده از مردن نجات دهد، به فرهاد میگوید تو توانی به مردم خدمت کن، یاردم ده، یک جا را آباد کن. آدمکشی به کسی ابرو نمیآورد، ولی فرهاد امینجان معروف به امینجان بنکیر و وزایکر را سپر کرده به نورالی میگوید تو کاردار نشو. بحث آنها تا رفت تندتر می شود و فرهاد و جنگیانش که از کشتن زیاد در دوران جنگ خونمه شده بودند همه 7 نفری را که در آن خانه نشسته بودند بیرون برآورده در یک گوشه حوله فرهاد که مکان آدمکشی هایش بوده است میپرونند. از این بین تنها وسیل زنده میموند که از ترس جان خود را مرده و نمود میکند. سپس فرهاد و جنگیانش برای آنکه سر نبراید همه مرده ها را در یک ماشین اوازک بار کرده به طرف دره شمال میبرند. درا در بالای پول چنگوب به وسیل میسر شد که خود را از اوازک بیرون پرتافته فرار کند. اما فرهاد و آدمانش مرده های نورالی رحیموف را که همگی 40 سال داشت، جن 27 سالش مراد، تاجر بنزین محمد ملی سید واحد، همنام او محمد علی رسولوف، یک نفر دیگر با نام فتح‌الله و بهرام دادر وسیل را به طرف دره شمال برده در یک چخوری که از پیش کندن تیار مانده بودند میپرتویند و سپس به بالای مرده ها بالون‌های نیز از پیش تیار کرده ماشین را پرتافته مرده ها را وحشیانه آتش میزنند. وسیل بعد خلاص خوردنش به خانه رئیس شهر دوشنبه جمال الدین منصوروف که در دهه امسای زندگی میکرد رفته و به چه جنایت مدهش دست زدن فرهاد را خبر داده است. صبح دیگر جسدهای سوخته 7 قربانی فرهاد را از شمال پیدا کردند و او را با نفران نزدیکش دستگیر کردند. افزا در اصرار در پی قتل لیدرشان به خصوص نورالی چنان تیز و تند شده بود که حتی وزیر وقت کارهای داخلی یعقوب سلیموف به اصرار آمد، ولی کسی نتوانست فرهاد را از چنگ ازدحام خشمگین خلاص کند. ازدحام او را از داخل شعبه میلیسیا از دست کارمندان میلیسیا کشیده گرفته زده به بیرون برآورد. فرهاد هرچند زاری میکرد که به او رحم کنند همه گپ را میگوید ولی پیش مردم را دیگر چیزی گرفتن نتوانست. به گفته شاهدان حکیم ملقب به نیمس خاله بچه مراد بازاروف از محله بالای کانال خرنای فرهاد را از گلویش کنده گرفت و خود مراد چشمانش را کوفت. سپس فرهاد را در پیش چشم همه آتش زدند. قتل بیرحمانه فرهاد در مرکز نویه و در پیش چشم مردم ازدحام خشمگین را کمی تسکین داد، ولی اسرار این قتل یکباره 7 لیدر ایسا را پشت پرده و فاجعه شب 27 اپریل را بی جواب باقی گذاشت. آن وقت بین کلانهای ایسار و کولاب در مسئله تقسیم حکومت تنش‌های برخاسته بود و یک فرضیه این بود که شاید از مرکز مخصوص لیدرهای ایسا را از بین بردند تا کسی دیگر دعوا کردن نتواند. در این رابطه از جمله امینجان یزنه یعقوب را سپر کردن فرهاد و روز بازداشت فرهاد به ایسار آمدن یعقوب را مثال آورده حدسه میزدند که شاید این کار یعقوب بود، ولی یک منبع آگاه از جریان حال به بامداد گفت سال 1997 وقتی یعقوب دیگر وزیر داخله نبود در خوجند در این مسئله یک رزبار کلان با اشتراک با نفوذترین سرکلانهای عالم جنایی آسیای مرکزی دایر شده است و یعقوب در این رزبار اثبات کرده است که در قتل نورالی نه او و نه یزدانش امینجان کوش نیستند. آن شب و روز می گفتند فرهاد به زادروز خونین پسرش دیگر لیدرهای با نفوذ ایسار از جمله منصوروف، نصراللهیف، سبحان، میرزای گشتینگیر و دیگران را هم دعوت کرده بود، ولی آنها به کدام سبب آن شب به چنگاب آمدن نتوانستند و این باعث شده است که از مرگ ناگزیر نجات یافتند. از بین آن همه زنده ماندن تنها وسیل نیز حدس و گمانهای را به وجود آورده بود، ولی اینکه بهرام دادر وسیل هم آن شب کشته شد این حدسه ها را ضعیف و بی‌پایه نشان می‌دهد. از طرف دیگر محض وسیل بود که سر آن قتل عام شب 27 اپریل را روی او برآورد. گفتنی است که سال 1997 وسیل از آشوب محمود خدای بیردیف پشتیبانی نکرد و برای این به مدت چند سال سردار شعبه میلیسای نویه ایسار تعیین شده بود. هر دو نفری که فرهاد را در پیش چشم مردم کشتند و آتش زدند نیز بعداً کشته شدند و سر این قضیه را با خود به زیر خاک بردند. حکیم نیمس در اول سالهای 2000 هنگام بازداشتش نارنجک را در دشتش ترکاند و خود را کشت. مراد بازاروف باشد سال 2001 به حکم قتل محکوم شد و یکی از آخرین نفرانی بود که حکم قتلش اجرا شد. طوری گفتیم به جای قتل و کش و ماشین‌های گرانبها یا حساب‌های بانکی پر از دلار و صندوق‌های پر از زر و زیور از نورالی به وارثانش قصه‌های خیر و سخاوت‌هایش
به میراث ماند. در دست وارثان نورعلی رحیموف همچنین یادگار چندی از او باقی مانده است که یکی از خانه در وقتش ساخته او در دهه که امروز در مقایسه با قصرهای ساخته تاجیک‌های نو مثل یک کلبه فقیرانه می نماید. یکی همان ماشین گاز او یک که آن هم دیگر به جیب‌های نفترین مدل صاحبان امروزه دوران قابل قیاس نیست. یکی دیگر از یادگاری‌های بجامانده دست وارثان نورعلی کتاب بهار آخرین که مجموعه خاطره‌ها درباره اوست و هم یک ویدیو سخنرانی نورعلی در توی ختنه فرزندان مراد بازاروف یکی دیگر از لیدرهای ایثار. این توی 18 اپریل سال 1994 همگی 9 روز قبل از قتل وحشیانه نورعلی دایر شده بود. نورعلی در این بزم چون همیشه خنده در لب سخنرانی دارد و بعد چند روز تابوت او و جیانش را از این حولی میبرورند. صورتش بیخبر است از مرگش. صورتش بین چقدر میخندد. جایشان جنت بود.